دکی دکی یا بابا. سلام دوستای عزیزم، حالتون چطوره؟ به یکی دیگه از ویدیوهای خوشمزه کانال من خوش اومدید. همونطور که دارید میبینید ما امروز یه مهمون عزیز داریم. دوستم امروز اومده تا همراه همدیگه یه غذای خوشمزه درست کنیم. امروز قراره ما با هم دلمه عراقی درست کنیم. از دوستم میخوام خودشو معرفی کنه و راجع به این دلمه برامون توضیح بده. سلام دوستای عزیز، من سمیه هستم، عراقی هستم. 16 ساله که توی ایران زندگی میکردم و البته الان 22-23 ساله که توی هلند زندگی میکنم و منم آشپزی رو دوست دارم و یاد گرفتم، حالا از خانواده، از خاله‌هام، از مامان، و دوست داشتم که این دلمه عراقی و البته نه عربی، دلمه عراقی رو باهاتون به اشتراک بذارم و ببینید که واقعا چه دلمه خوشمزه‌ای هست. امیدوارم که همگی خوشتون بیاد. اگه عاشق دلمه و دلمه درست کردن هستید حتما تا آخر این ویدیو همراه هم باشید، چون قراره قوقا کنیم امروز. یکم عربی حرف بزنیم، خیلی صحبت میکنم. اهلا وسهلا حبايبي الحلوين، شكرا على متابعتكم. اليوم انا جيت ويا صديقتي الحبيبه انه اسوي الدولمه العراقيه الطيبه، وان شاء الله تكون فعلا عراقيه مثل ما انا تعلمتها، واكيد ان شاء الله راح تعجبكم. وحابه طبعا اقرا كل التعليقات واشوف انه رايكم بيها، وحابه طبعا حتى اشوف صوركم همينه، وان شاء الله يا رب تعجبكم، ومتاكده انه راح تعجبكم. شكرا. همراه من باشید تا مرحله درست کردنش رو با هم ببینیم. بزن بریم. الان میخوایم شروع کنیم از اینکه چه چیزایی قراره توی دلممون بریزیم. ما از برگ تازه استفاده نمی‌کنیم، درسته؟ ما قراره از این قوطی‌ها استفاده کنیم که البته خیلی شور هست، بعد یه خود توی آب جوش بذاریم که خود چند بار آبش رو عوض کنیم که این شوریشو بگیره. و گوشت چرخ کرده داریم. بعد گوشتمون یه مقدار چربی داشته باشه، درسته؟ که خوشمزه تر بشه. آره، بعد چربی هم داشته باشه. دلمه همیشه باید یه خود چرب و چیلی باشه، ترش باشه، خیلی خوشمزه تر. آره دیگه. بعدش هم من از دنده استفاده میکنم، بعضی هم گوشت گردن استفاده میکنن. من یه دفعه استفاده کردم، راستش خیلی زیاد خوشم نیومد. دنده واقعا خوشمزه تر شده. بادمجونای خشک. حالا من از نزدیکم بهتون نشون میدم. توی آب جوش بذاریم که زیادم نه، البته که له نشه. بازم خیلی خوشمزه. خب حالا تو مرحله که درستش میکنیم نشون میدیم. آره پس قراره اونم بذاریم تا یه مقدار خیس بخوره. سبزی هم که جعفریه و شوید، خب اینا البته باید خورد بکنیم، بازم بهش اضافه میکنیم. و رب انار واسه اون ترشیش، ولی نمیخوام رب انارش خیلی ترش باشه. آره مقدارش کم و ملس، درسته؟ ملس هم نه، ولی میخوام دوست دارم که ترش باشه، ولی اون خیلی رب انار نمیخوام اضافه کنم، چون که ممکنه اون رنگ دلمه رو سیاه بکنه، تیره کنه. جالب نیست مثلا رنگ دلممون تیره بشه. دوست دارم همون رنگ خوشگل قرمز خودش رو داشته باشه. ببینید دوستان، من تمام مقدار مواد اولیه رو مثل همیشه زیر همین ویدیو داخل دیسکریپشن براتون می‌نویسم. بقیه‌اش هم که فلفل تند هست، دلمه باید خود تند باشه که خوشمزه میشه واقعا. بعدش هم این فلفل قرمز با رب گوجه و اونجا هم فلفل سیاه داریم، کوریاندر داریم که میشه گشنیز، پودر گشنیز هست و زردچوبه و یک نوع ادویه که من حالا خودم بهش اضافه میکنم. این ادویه ترک هست، حالا اگر هم نباشم زیاد مهم نیست، ولی خب حالا چون که ما داریم میذاریم که بازم حالا یه طعم خوشمزه تر. نمک و سبزیجات بقیه‌ای که اینجا هست، همه اینا رو توش خالی میکنیم و اون فولینگی که حالا درست کردیم و داخلش میذاریم و میریم که تا با هم دیگه شروع کنیم.
مصری که حالا ما اینجا داریم یا همون برنج ترکی هم میتونین استفاده بکنین، چون که دونه های واقعا ریزی داره و خیلی خوشمزه میشه توی دلمه. حالا ما این بادمجونا رو میجوشونیم، البته زیاد نباید بجوشونی، های 5 دقیقه اینا کافیه. آره که فقط یه خورده حالا باز بشه و له نشه. پس میذاریم بجوشه و برمیگردیم. خب الان ما میخوایم سبزی رو خورد کنیم، چون داخل این دلمه باید سبزی هم بریزیم، درسته؟ سبزی تازه جعفری و شفیده هستش. ما حالا یه خوردش میکنیم، بعدا میذاریم توی دستگاه میکسر میخوایم خوردش کنیم. باید خیلی ریز بشه؟ نه نمیخوام خیلی ریز باشه دیگه، آبی بشه، یعنی طعم چیزشو از دست میده، ولی خب دوست دارم یه خورده حالا اون طعمشو داشته باشه. بریز داخل. ما اینا الان با میکسر خورد کردیم و اندازش انقدر واقعا عالیه. یه دونه گوجه هم خورد میکنیم و به گوشتمون اضافه میکنیم که واقعا خوشمزه میکنه. پس یعنی در واقع مواد گوشتی اضافه میکنیم. همون این موادمون باید خیلی نرم باشه، چون که اگه واقعا سفت باشه خوشمزه نمیشه و نرم باشه که خیلی واقعا طعم خوشمزه‌ای به البته ما تو دلمه های ایرانی تا اونجا که من میدونم حتی ربم نمیزنیم توی مواد گوشتیش، ولی تو دلمه های ترکی این کارو میکنن و جالب بود که دیدم توی دلمه های ایرانی لپه میذارن. آره ما لپه میذاریم تو دلمه، بعد دلمه حالت بخچه. دقیقاً ما قبلا اینجوری بخچه‌ای میکردیم، حالا به قول معروف دموده شده. دیگه همه رول میکنن قشنگ. من اینو میکس کنم. ما الان میخوایم مواد میانی رو درست کنیم، درسته؟ درست. و اول یه قابلمه بزرگ باید داشته باشین، حالا یا یه کاسه بزرگ. چون من کاسه بزرگ نداشتم، از یه قابلمه بزرگ میخوایم استفاده کنیم. اتفاقا خیلی بهتره، میتونی راحت قشنگ همه چیزو با هم چون حسابی باید هم بزنی با دست، درسته؟ خب اول گوشت رو اضافه میکنیم، بعدش برنج خیس شده رو اضافه میکنیم، کمکت میکنم که قشنگ همش رو اضافه کنیم. خب و سبزی ها رو اضافه میکنیم که خورد کردیم. و من اینجا 2 تا پیاز درشت رو خورد کردم و بازم بهش اضافه میکنیم. آبش هم نمیخواید بگیرین چون که واقعا خوشمزه میکنه. آره دیگه واقعا تاثیر داره. آره. الان و بعدش هم گوجه‌ای که حالا پوره کردیم. آره این گوجه‌ای که پوره کردیم آب داره. آب گوجه رو برمی‌داری یا احتیاج نیست؟ نه میذاری باهاش چون که خیلی خوشمزه میکنه. من میگم میخوام که این فولینگ هم خیلی خوشمزه و آبدار باشه. پس و واقعا طعم خوشمزه‌ای میده. بعدش اون برنج هم این آب گوجه رو میگیره، چون که برنجمون هم همیشه باید نسبت به گوشتی که میذاریم خود بیشتر باشه. اون نه اون فقط طعم گوشت باشه از همش آره به اندازه باشه و خب برنجش حالا خود بیشتر باشه که واقعا خوشمزه‌اش میشه. بعدش اون فلفل تند یا همون رب فلفل تند من دوست دارم واقعا تند باشه، نمیخوام خیلی تند باشه که واقعا بچه‌ها بتونن بخورن. حالا من خودم زیاد تند دوست ندارم. حالا من این مقدار میریزم، اگه تندتر خواستیم میتونیم اضافه کنیم. بعدش این فلفل قرمز هست، رب فلفل شیرین و خود رب گوجه کلش هم اضافه میکنم که واقعا خوشمزه‌اش میکنه. مقدار رب گوجهش بیشتر باید باشه. البته من گفتم براتون همه رو می‌نویسم. رب انارمون هم اضافه میکنیم. مقدارش کافیه؟ باید بیشتر باشه ولی خب الان من این مقدار میریزم اضافه میکنم. حالا خواستیم هم میتونیم اضافه کنیم. یه مقدارم اون جوهر لیمو استفاده میکنیم. من البته جوهر لیمو استفاده نمیکنم توی غذاهام چون که حالا میگن زیاد خزون نیست. استفاده نمیکنم، ولی خب این دلمه باید خود اون ترشی خوشمزه رو داشته باشه که واقعا خوشمزگی و ترشیش مال جوهر لیموه. و من آبروغه هم میریزم. اگر هم داشته باشه که حتما بهش اضافه میکنم، واقعا خوشمزه میشه. فلفل سیاه هم که خیلی خوشمزه میشه. من اینا رو بیارم نزدیک که بهش اضافه میکنم. زردچوبه داریم
اونم اضافه میکنیم. حالا نه خیلی زیاد ولی حالا به مقدار مناسب. اینجا هم کوریانده بود. این پودر کوریانده که خیلی خوشمزهش میکنه. پودر تخم گشنیز. من همیشه گشنیز رو یادم میره. من همیشه قاطی میکردم واقعا. الان این ادویه ترکیو که حالا ادویه دلمه است، اونم اضافه میکنیم همشو که واقعا خوشمزه میشه. و نمک و نمک هم البته اضافه میکنیم. حالا دیگه همشو میریزم دیگه. خب اینا سلیقه‌ایه دیگه، نمکش زیاد باشه کم باشه، اون مزه ترشیش، حالا اون آبوغه‌ای که میخواین استفاده بکنین، فلفلش. ولی همونجوری که گفتم اون دلمه عراقی واقعا خوشمزه است که ترش باشه، یه خود چربی باشه و یه خود اون فلفل خوشمزه‌ش هم داشته باشه. از روغن مایه استفاده میکنیم درسته؟ استفاده میکنم، بهش اضافه میکنم. به به چه شود. من میتونم تصور کنم این دلمه چقدر میخواد خوشمزه بشه. واقعا خوشمزه میشه. حالا با دست قشنگ همه رو با هم قاطی میکنم، هم میزنیم و میخوایم که اون ادویه هایی که گذاشتیم با اون برنج قشنگ به اون طعم گوشت بخوره که واقعا همشون به خورد گوشت بره و آماده بشه. فکر کنم باید بمونه یه چند ساعت یا احتیاج نیست؟ نه احتیاج نیست، همینجوری که الان خوب هم بزنیم کافیه. همونطور که اول ویدیو گفتم ما قراره کلی دلمه درست کنیم، یعنی ما میخوایم یه قابلمه پر دلمه درست کنیم. درسته؟ به خاطر همین مواد ما اینقدر زیاده. ولی من تو رسیپی که برای شما میخوام بذارم به اندازه 6 نفر مواد اولیه این دلمه رو براتون مینویسم. الان کل مواد میانی که با هم مخلوط کردیم به این صورت در اومد و درش رو میذاریم و میریم بقیه سبزی‌ها رو توشو خالی میکنیم که بقیه کار انجام بدیم. آره توشو نشون بدیم ببینید چقدر مواد میانیش انقدر شد. ما قراره کلی دلمه درست کنیم. خب الان همونطوری که سمیه جان گفت میذاریم اینو کنار رو میریم سراغ کار دیگه. خب الان چی کار باید بکنیم؟ الان پیازا رو تمیز میکنیم، اون سرش هم میگیریم و یه قاچ اون وسط میدیم تا نصفه و میذاریم توی حالا قابلمه‌مون، میذاریم آب میذاریم میریزیم روش و میذاریم که به جوش بیاد. حالا 5 تا 10 دقیقه به طوری میبینید که اون پیاز خود نرم میشه که میتونید این لایه‌هاشو از هم جدا بکنین. بعدا میتونیم استفاده کنیم. یعنی بعد از اینکه قشنگ پخت خیلی راحت لایه میشه ما اون لایه‌هاشو استفاده میکنیم. میریم حالا که اینو داشته باشیم. الان میخوایم سبزیجات رو آماده بکنیم. من اول با بادمجون شروع میکنم. بادمجون رو سرشو قشنگ اینقدر همون سر اولشو میبرین و اون قسمت بالایی رو همچین من حالا جلوی دوربینم باید نشون بدم قشنگ اون سرشو یه خورده اینو میبرم اینجوری به این حالت. جالب. آره میذارم کنار، اینو بعدا لازم دارم و اون توشو خالی میکنم. توشو قشنگ خالی میکنین. نمیخوام دیگه خیلی نازک بشه خیلی نازک ولی خب توش یه خورده خالی بشه. الان یه خورده توش هست و اینا رو میتونیم حالا اگه زیاد از اون دونه ها داشته باشه میتونید خب دور بندازی، ولی خب اگه دونه نداشته باشه میتونید خورد بکنی و به همون فولینگ هم که درست کردید به مواد میانی اضافه کنید. دقیقاً. از اینو واقعا از قبل انجام میدن و توی آب نمک میذارن که اون بادمجون خود اون طعم آب نمک رو داشته باشه. ولی خب ما یه خود هم سوراخش میکنیم، چند تا سوراخ بهش میدیم که اون فولینگی که میره توش حالا یه خود به قول معروف میگن خفه نشه توش. آره حتما اینجوری خیلی بهتر میشه. آره دقیقاً. بقیه بادمجونا هم انجام میدم. خب الان به جز این که ما داریم داخل بادمجونای تازه رو پر میکنیم از اون بادمجون خشکام داریم استفاده میکنیم دیگه. درسته که الان بعدا میریم سراغ اونا. خب الان این مقدار کافیه درسته؟ آره کافیه. نمیخوام زیاد له بشه چون که دلمه‌ام باید حالا بپزه دیگه خیلی له میشه. الان اینجوری اوکیه. پس عالیه. اینو برمی‌داریم پاش کنیم. اینم دیگه حالا اوکیه. آبشو خالی میکنیم و میریم که ادامه بدیم. کدو هم به همون صورت. من این کدوهای کوچیک رو انتخاب اینو کردم. بردارم که دوربین خوب نشون بده. خب و همینجوری هم بازم توشو خالی میکنم. حالا من اینو یه خورده با حواس بیشتر خالی میکنم. آره چون حساس تره. چقدر قشنگ در آوردی. شم این توشم
بازم این توشو میتونین استفاده کنین واسه خود دلمه. این سرشو قشنگ میبرم، توشم خالی میکنم، همین این سرش خالی شد کنم. اینم بعدا همینجوری بالاش بهش اضافه کنم. وقتی توشو پر کردی درش از دوباره. خب اینم از فلفل دلمه‌ای. الان این دیگه کافیه. میریم که برداریم و لایه لایه‌اش کنیم و دیگه شروع کنیم به پر کردن. اوکی پس خاموشش کنیم. خب الان روغنی که اضافه کردیم، بعدش این دنده ها رو قشنگ میچینیم ته قابلمه. من به این صورت میچینم که وقتی بعدا دلمه رو برمیگردونین این دنده ها قشنگ اون بالا بشه و واقعا هم خوشمزه میکنه دلمه رو. خیلی هم دنده نمیذارن، اصلا کلا بدون گوش میذارن. بعضی هم چون باقالی میذارن اون تهش. پیاز اضافه اومد میذارم لاش، قشنگ خود کردم اینو. یعنی جاهای خالیشو با پیاز پر میکنم. تقریبا 2 ساعت و نیم با شعله کاملا ملایم، خیلی کم میذارم خوب بپزه. یه خود حالا من نمک اضافه کردم، با یه خود فلفل سیاه هم اضافه میکنم. الان دیگه ما اینو میذاریم کنار و میریم سراغ این پیازا. الان این پیازایی که توی آب جوش گذاشتیم ببینین چجوری لایه شد. لایه‌اش میکنیم که اینا هم بعدن همشون پر میشن و اولین طبقه بعد از گوش من پیازا رو میذارم که بازم اون طعم پیاز به خورد گوش بره، خوشمزهش کنه. خب الان پیاز رو برمیداریم توشم، حالا به مقدار کم، زیاد نه کمم نه، چون که واقعا برنج که پخته بشه خب جا میگیره. به همین حالت میپیچونیم و میذاریم بالای گوش. بغل هم میچینیم که وا نره. ببینید به این صورت قشنگ میپیچونم. پیاز بیشتر خوشمزه. بعد از پیازا من اون بادمجون رو میذارم با کدوا و آخر سریم اون برگ مو میذارم میذارم بالاشو، سس رو میریزم روشو دیگه میذارم که بپزه. منم میخوام دستکش بذارم بهت کمک کنم. ببینم این پیازو من اولین بار، حقیقتش دلمه پیازو دارم اولین بار درست میکنم. میخوام درست کنم ببینم چطوریه. خب من دستکش دستم گذاشتم، برم به شما کمک کنم. حالا نوبت به بادمجونامون رسید. بادمجونا رو سعی کنید که زیاد پر نکنید، چون که باید یه خود حالا هم جا بدیم به اون برنجی که میپزه. درسته، خوب دم بکشه. الان برگا رو باز میکنین، اون سرش رو میبرین، کمی فولینگ بهش اضافه میکنین، خوب میپیچونین و سعی کنین که یه خود سفت بپیچونین که وا نره. این قوره ها رو هم که یعنی تازه است از درخت چیدیم و باز هم یه خود بهش اضافه میکنیم. حالا این برگا هم که پیچیدیم هم میچینیم قشنگ
این دیگه طبقه آخرمون میشه دیگه حالا هر چی برگ دارین و اون مخلوط اضافه ای که دارین رو میتونین با این برگا بپیچونین و این بالا بهش اضافه کنین که قابلمه‌تون پر بشه. دیگه ما نمیخوایم خیلی پرش کنیم چون که باید یه خودم جا بدیم که خوب بپزه. آره که بیاد بالا دیگه برنجش که میپزه. و یه بشقاب سنگین یا حالا یه چیز سنگینی که دارین میتونین روش بذارین که قشنگ همشون پایین بمونه. همه رو به این صورت میچینیم. این فلفل هم گذاشتم قشنگ اون وسط بمونه که خوش طعمش بکنه دیگه. خوش بمونه دقیقاً و خوشگل. وقتی که هم که میذارین یه خود با دستتون هم یه خود فشار هم بدین. الان دیگه ماهیتابه روغن اضافه میکنیم، بعدش هم روش رب میریسیم. روغن البته خود نباید خیلی داغ باشه. رب بهش اضافه میکنیم. حالا خود بیشتر رب میذارم چون که دلممون خیلی زیاده. بعدش خوب هم میزنم، قشنگ روغن یه خود خوب تف میدم که اون طعم اون رب بگیره. بعدش هم بهش خود آب جوش اضافه میکنم با ادویه هایی که حالا به دلمه اضافه کردم به اینم اضافه میکنم که همون فلفل سیاه هست، نمک و یه خود فلفل تند. آب هم اضافه میکنیم که خود اون ترشی رو بده بهش و خیلی خوشمزه‌اش میکنه. اینو آخر سری وقتی که دلمه رو پیچوندیم و خواستیم بذاریم روی گاز اینو بهش اضافه میکنیم که اون دلممون زیاد خوش نشه. در واقع سس روش درست میشه. سس روش دقیقاً. ادویه هم اضافه کردیم. این رو هم بهش اضافه میکنیم. رب اناره درسته؟ رب اناره. یکم آبگوره هم بهش اضافه میکنیم. هم خیلی خوشمزه‌اش میکنه. این آبگوره هم بهش اضافه میکنیم. و این مقدار آب جوش. این سوسی که حالا درست کردیم هم بهش اضافه میکنیم. این سس هم هیچ موقع اصلا نگران نباشید، همش میره اون ته، همش میره اون. خب الان هم دیگه یه بشقاب هم میذارین روش، چجوری یه خود فشارش میدین. آخر سری هم این درشو میذارین و میذارین که بره بپزه. خب دوستان الان ما دلمه رو گذاشتیم تا بپزه و تو این فاصله داریم یه کافی میخوریم چون سمیه جانم حسابی خسته شدن. خیلی طولانی شد ویدیومون. امیدوارم از این ویدیو لذت برده باشید. و الان سمیه میخواد راجع به زمان پخت و یه سری از نکات مهم دلمه براتون حرف بزنه. بله دوستان، همونجوری که دیدین ما دلمه رو آماده کردیم و الان زمان پختش هم که تقریبا 2.5 ساعت الی 3 ساعت هست. نیم ساعت اول روی شعله خیلی بلند میذاریم، بعدش هم روش هم یه بشقاب یا همونجوری که گفتم یه چیزی که سنگین باشه رو میذاریم روش. بعد از نیم ساعت که حالا دیدیم اون قلقلشو کرد، اون بشقابه رو بر میداریم و روی حرارت خیلی ملایم خیلی پایین میذاریم و میذاریم قشنگ 2.5 ساعت تقریبا خوب پخته بشه. اگه دوست دارید که ویدیوهای بیشتری همراه سمیه درست کنیم یا همینطور غذاهای عربی یا مراکشی درسته، غذای مراکشی خوبی هم درست میکنه. اگه دوست دارید ویدیوهای بیشتری درست کنیم حتما توی کامنت ها برام بنویسید، یا اگه غذای عربی، عراقی، مراکشی فرق نمیکنه حتما برای من تو کامنت ها بنویسید. حتما میتونیم انجام بدیم، همه کامنتاتون هم میخونیم و حاجه اكيد بالعربي لأصدقائي والحبايب العرب الحلوين. شكرا على متابعتكم، وإذا أكو شيء إنه حابين إنه تعرفوه وحابين إنه نطبخه أكلة عراقية طيبة أو أكلة عربية إنه سورية أو مغربية، فأكيد أكيد أكيد تكتبون بالتعليقات وراح نختار إنه شنو نقدر نسوي لكم، وأكيد ما حنقصر وياكم.
شکرا لكم. امیدوارم که دوستامون که به زبان عربی همراه من هستن کامنت های خوبی ازشون ببینم. انشالله که حتما همینطوریه. دوستان ما بریم دلممون رو بکشیم توی ظرف سرو کنیم و برمیگردیم. حتما. الان این مرحله آخر هست که روغن رو داغ میکنیم. خوب که داغ شد روی دلمه خودمون میریزیم. حالا آخر سری که دیگه مطمئن شدید که آب دلمه تموم شد و این که زیرش رو خاموش میکنین و این روغن رو بهش اضافه میکنین. این هم که دیگه سلیقه‌ایه، حالا دوست ندارم بعضیا بذارن دیگه خیلی چرب میشه. حالا ما میخوایم خود مجلسی ترش کنیم، به خاطر همین این روغن رو بهش اضافه کردیم. چی شد؟ به به، قیافش که عالی شده. عالیه، 100% همینطوره. خب الان درشو میذاریم تا یکم خنک بشه که بعد بکشه. آره میذاریم یکم که خوب خنک شد، یه نیم ساعت بعدش برمیگردونیم. وقتی که بذاری خود خنک‌تر بشه از حرارتش بیفته قشنگ قالبی میاد بیرون. این نون لواش عربی رو میذاریم روی دلمه و آخرش هم برمیگردونیم که اون نون اون طعم دلمه رو بگیره و خیلی هم طرفدار داره. الان دیگه برمیگردونیم دلمه رو و باید آماده بشیم. من الان دستاشو خوب میگیرم، خیلی مواظب باشین که گرم نباشه، اگر هم بود که دیگه با دستمال میگیرین. 1 2 3. ببینین حالا قسمت جالبش اینجاست. میگن دیگه میگه یا بابا، یه ترانه خیلی قدیمی عربی هست که میگه دیگی دیگی یا بابا دیگی افرا گل حبابا. الان به قسمت هیجانیش رسید که باید اینو کم کم بردار. یه چلو به چرخونه، جای همگی خالی. به اینم از دلمه خوشمزه مجلسی ما. امیدوارم که از این ویدیوی ما خوشتون اومده باشه. این غذای خوشمزه رو درست کنید و کنار عزیزان از خوردنش لذت ببرید. همینجا از سمیه دوست عزیزم تشکر میکنم به خاطر وقتی که گذاشت و خیلی هم زحمت کشید. دوستان خب شما هم خیلی زحمت کشیدین، مرسی که کمک کردین که با هم بتونیم این دلمه عراقی مجلسی رو درست کنیم. دوست داشتم اینجا بودید و شما هم این دلمه خوشمزه رو تیست میکردید. واقعا جای همگی خالیه. واقعا شكرا حبايبي الحلوين على المتابعة. ان شاء الله تعجبكم دولمتنا العراقية واكيد راح اقرا كل تعليقاتكم. شكرا للمتابعة وشكرا لوجودكم معنا. حتما از ویدیوی ما حمایت کنید، ویدیو رو لایک کنید، هایپ بفرستید و این ویدیو رو با دوستانتون شیر کنید. و اگه سوالی داشتید میتونید زیر همین ویدیو توی کامنت ها از سمیه جونم بپرسید. کامنتاتون رو عزیزان همه کامنتاتون رو میخونم و خیلی خوشحال میشم که اینو درست کنید و با ما هم شیر کنید که نظراتتون رو بگین که بتونیم کمکتون کنیم اگه سوالی داشته باشین. منتظر نظرات و پیشنهاداتتون هستیم تا یه ویدیوی دیگه با عشق آشپزی کنید، خوشمزه زندگی کنید. مرسی، خداحافظ.